سلام دوستان، خوش اومدید به کانال خودتون تخم مرغ. امروز میخوایم بریم با مهربون ترین حیوانات جهان آشنا بشیم. قبل از که بریم لایک و ساب یادتون نره. گربه ها از قدیم به عنوان حیواناتی مهربان و نیکوکار شناخته میشدند. آنها با حساسیت و احترام با انسان در ارتباطند. گربه ها معمولا به مالکان خود علاقه زیادی نشان میدن، چون آنها به دلیل صداقت میتونن به محیط خانه حس آرامش و شادابی بدن. سگ‌ها از بین حیوانات خانگی به انسان وفادار وابستند. آنها به صورت طبیعی احساسات ما را درک کرده و تایید عشق و وفاداری خود اقداماتی انجام میدن که به عنوان همراهان وفادار و پشتیبان در مواقع سخت شناخته میشن و در حفظ امنیت خانه و خانواده نقش بسزایی عمل میکنند. اسب‌ها حیواناتی باهوش و مهربانند. قدرت بسیاری در ارتباط با انسان دارند و با آنها ارتباط محکم و پایدار برقرار میکنند. اسب‌ها به دلیل خصوصیاتی همچون وفاداری، حساسیت و قدرت شناخته میشن. دوستان مرسی جمع بودید. لایک و ساب فراموش نشه. کامنت هم بذارید. دوستتون داریم. تا ویدیو بعدی، بدرود.